تو دیگه بهترین هستی، سر تا پایت بهترین است. چقدر خوبش خنده میکنی زین امرهان سست عناصر دلم گرفت، شعر خدا و رستم و داستانم آرزوست. فطرتم عشقم تمامی هست و بودم پارسیست، هستیم روح و روانم جسم و جانم پارسیست. خنده بر لب میزنم تا کس نداند راز من. میگه استاد حفیظ میگه زندگی تلخ است مثل پیک شراب، یا مست میکنه یا خراب. خیر از حال قلب شما پشمرده است، من حالا که شیرین قلبتان روشن میکنم. بابا خیر دکتر که شدم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما بینندگان نهایت عزیز، خانواده های نهایت مهربان، خواهران و برادران نهایت عزیز. آرزومندم که در زندگی یک سر سوزنم تشویش نداشته باشیم. امروز آمدیم تا یک بار دیگر برای شما از یک بخش کابل در صبح وقت گزارش تهیه بکنیم. زندگی قسمی است که انسان هر قدر تلاش بکنه، هر قدر زحمت بکشه، ولی آنچه که رضای پروردگار باشه نه کم میشه و نه زیاد. پس امو رقمی که توکل بر پروردگار کردیم به همون شکل به پیش بریم و هیچگاه ناراحت نشیم که چرا کم شد، چرا این نشد، چرا او باید میشد. ولی باور بکنیم که گاهی وقتا تصمیم میگیریم که یک جای 4 صبح باشیم، 5 صبح باشیم، همونجا 9 بجه میرسیم. در همون مسیری که ما میاییم 2-3 تا گپ را میبینیم که اتفاق افتاده. همون گپ است نه که میگن انسان به خیر خود نمیفهمه، چیزی که رضای الله باشه. به هر حال صبح وقتایی وقت سال مال نصف روزه است. اگر ما 6 صبح بگویم یا صبح وقت بگویم به خاطر از اینکه در این وقت سال نهایت مردم زحمتکش ما کوشش میکنن که در هوای سرد به مکتب خود برسانن، به کاروبار خود برسانن، به جای دور که هدف دارن برن. یعنی به خاطر از اینکه باز از این تایم دیگه که بالاتر رفته میره به طرف چاشت هوا گرمتر میشه. همگی دوست داره که صبح وقت در هوای سرد بره. یک گپ سابق مانده که سابق اگر شو کسی میمان می داشت، باز او که شو میخواست بره باز میگفت نه بیشی با صبح سر یخ برو. او بچه از این گپا شنیدی؟ مرا میگم تو گپای میدی فقط بسیار زیاد کو نباشی. خود نه قصه کردن دیگه برای ما. اما تو بوده که میتن بیشی شو باش باز صبح سر یخ برو. یعنی صبح وقت ورزش کردن، قدم زدن، گپ زدن، جای رفتن کلش مزه میده. آدم سحرخیز باشه این بسیار زیاد خوب است. ما در بهارستان هستم. امروز آمدیم صبح وقت بهارستان تا جایی که امکان داشته باشه برای شما به تصویر بکشیم. اینجا مسجد جامع حضرت ابوبکر صدیق هم در این قسمت است. این قسمت بازار قصاب کوچه بهارستان هم در اون قسمت است، سمت چهارراهی کارت پروان که باز میره. این سمت دیگه همون کوچه مشهور که آیس کریم مزه‌دار میده و دیگه ای که دکان‌های خیاطی تا که یادم میاد دیگه فقط که بهارستان میگم چی عجب یک پیران تو بانه میدوزه در بهارستان. و این که دیگه چی میگذره در این گزارش. بیاییم که یک ماندنواشی کنیم. ماندنواشی صبح بخیر. صبح خود خوب هستی؟ ماندنواشی اوه این چقدر قندول و نازنین است ها؟ نام خدا همین کمکای شد کشال است. کمک از این بچه هاره اینی هم دمی چند وقت میشه سر خدا ذره خرچ مصرف میکنن. من تا
این میاله که شیشته تخت پاچایی است نیست؟ این میاله این درست است که از طفولیت نبرآمده به مرحله نوجوانی نرسیده، باز جوانی، باز میانه سالی، باز کهن سالی و می رقم، اما اینمی فعلا دم جوش و خروش خود است نیست؟ این تخت پاچوی اسکولگی دوره را تیر میکنم. خب باش که حالا یک چیز دیگه بگویم که راستی یک استاد بگویم یا یک معلم بگویم خدای مادرها را کم نسازه. مرد خانه خمیر را پشت یک لغمته را خوش کن، ولی ای از یک معلم زحمتکش تفلکایش است که می رفتن به طرف مکتب و گفت ای دوتا شاهزاده کتی شاهزاده کوچولو بگویم ای خیر گفتی 2 نفر میبینید. خب آلتونام تام نگفتی برای من؟ محمد. خب بشک نام خودت چیست؟ مصطفی. بشک تسمه میگم. ولی شما چی میشین و یکی دیگه؟ باش که خودشان چی میگه؟ بیادر. خب بیادر هستین؟ خودت کلان هستی او؟ نه. خب شما آل مکتب میرفتین دیگه نه؟ خب چطور از درسا با دلت هست؟ صحیح درسا رو پخته میخونی؟ اتو خونه ایست که از این مکتب رخصت شدی آمدی این بایک انداختی دیگه تا سوا دیگه بایکت دیگه نمیگیری، هیچ رنگش هم نمیبینی. اتو خونه ایست تا هم درس میخونی؟ مصطفی گفتی؟ مصطفی امی دمی مضمونای مکتب کدام مضمونا زیاد خوش داری؟ انگلیسی. بشک ولی انگلیسی گپ زدن میتونی؟ تو یکم انگلیسی خود گپ بزن. What's your name؟ خود انگلیسی شخونه از درس انگلیسی. آفرین. هنوز در ABC هستی؟ بیش هستی؟ ABC را خود یاد داری دیگه؟ صحیح. تو بخوانم یک ABC را برام. A B C D E F G H I J K L M N P Q R S T U V W X Y Z. بشکت از بخدا اموی بیسی ردم و وقتش از ما یک کمک پس پیش میشد مگم این آفرین ازی که یاد داره. آفرین مصطفی مغز خوب داره، گرفت خوب داره. خب داینده میخوایی دیگه بخیر چی کارا شوی؟ پیلوت شوی که باز چی کنی؟ نفر را میره. دا چی؟ دا تیاره. بگو خب پیلوت خودم تیاره می باشه دیگه. آفرین بسیار زیاد تشکر. مصطفی بیادرت خواهی میخواه که پیلوت شود، تو میخوایی چی کارا شوی؟ تو هم پیلوت میشی. باز میگن در هوا بسیار جمپ هم داره، باز تیاره را در کدام جمپ نزنی؟ نداره جمپ یا داره؟ داره خود نمیزنم. آفرین میگه داره خود نمیزنم. نه باز جمپ نداره. خوش شوخی کردم. بسیار تشکر مصطفی جان، بخیر باشی. اوی نام خدا یک کسی اینی هم گپ میزنه. خب تشکر از خودت. آفرین. خیر دیگه بگی برو که معلم صاحب اونجا استاد است، ایرخ برده میتونی؟ بگی تو ما ببینم میتونی برده؟ آفرین احتیاط کنی. خب او طرف چی گپ است؟ تو هستی؟ بخیر ان شاء الله. بخیر باشی. شکر. امی هفته و یک زرگک مرا تو چی میکنه؟ گنگس چی که یک رقمک تو سعی میکنم باز این رقمک سخت میکنه یا ما پیر زیر شدیم یا هفته همین وقت سال یک زرگک چی هست؟ نه تو نام خدا جوان هستی فهمیدی؟ یک ذره کمی گل صبح هفته سایه و یا که بیایی یکی چشمام که ضعیف باشه یک تاثیر میمونه سر خیمه ناق دل من داختی. نه نام خدا چیز ماندن ان شاء الله. نه تازه هستی. قربان سرت. چی گپ است؟ صبح در بهارستان چی رقم آغاز کردی؟ بهارستان خب بهترین آب و هوا بهارستان داره. ما در این منطقه کلان شدیم. چند سال زندگی می‌کنی؟ ما دیگه خب همینجا تولد شدیم 23 سالم هست. خب راستی گفتی همینجا تولد شدی؟ همینجا تولد شدیم بله همینجا کار کردیم کسب یاد گرفتیم خیاط هستم خودم. خب خیاطی می‌کنی؟ خیاطی میکنم.
از سالهای سال که یادم است که وقت نام بهارستانم کسی میگیره باز میگه والا خوب پیرانتون بانجور میکنن اینمو تو میگه نه یا بشه امور رقم است خیاطی رو دمینجا دیگه از اون زمان که یاد همینجا گرفتی دیگه تقریبا 10 سال شد دیگه از اون خورترکی دیگه همینجا آمدیم یاد گرفتیم ما بشک گفتی هوای بهارستان خوبش هست ما رفتیم والا 1-2 سال ایران هم بودم خب دم خود تهران بودم به حساب این آب هوایی که بهارستان داره دیگه با اونجا نمیرسه دلیلش پیدا کردی که چرا آب هوای خوب داره والا خود دیگه نمیفهم به حساب ما که بسیار جایش گشتم مثلا خب منطقه لوکس چیز گشتم ولی به بهارستان نمیرسه دیگه یک شور خود داره بهارستان شور نو از کارت 4 از کارت تراس هر کس منطقهش به خودش شور داره دیگه نه خاره بسیار خوب منطقه است ما فکر میکنم که اونم شمال پغمان که از امو سخطا میخوره مستقیم به نمیجه دیگه اما ترا باشه نیست چون نزدیکش از دیگه اترا میتونه باشه امو رقم گپ بخیر باشی حالا مزه در پیرانتون ماندنه که دمو کیفیت خوبش که جور میکنن یعنی مزه در مقبولی و کار و کیفیت اینمی دیگه ما خو وطنی مزه میکنم چطور مانده باز یک چیز دیگه است خیاطی ها زیاد شده نفوس هم به حساب زیادتر شده خیاطی هم زیادتر شده دیگه باز هر خیاطی نسبت به کارکرد خودش دیگه کار خود پیش میبره بعضی از مواد خوبتر استفاده میکنن و مشتری دارن از سابق خود خراب نمیکنن دیگه یعنی از او خیاطای پخته سابقش مانده مانده کلگی هست همون کارگرای سابقه از همون خیاطای سابقه از اون یک شاگردای نو تولید میکنن مستری ها را میگن نه یگان گپ شده میگه حالا هر کس بینی را سیاه کرد بیادر مستری است حالا هر کس بیادر هم سوزانه که دست گرفت خیاط حالا بسیاری از دیگه همون سرمایه دارن کسب ندارن هم کار که میکنه کار کارگر میکنه نام از دکاندار از دیگه بخیر باشی صحبت قشنگ و زیبا همچنان خوشحال شدم که دیدم یک شعر بگیم برای بگو که وقت نمی صبح وقت کس الهام شعر میاسه یک شعر از مولاناست که میگه دی شیخ با چراغ همه گشت گرد شهر که از دیو در ملولم انسانم آرزوست زین امرهان سست عناصر دلم گرفت شعر خدا و رستم و داستانم آرزوست همین کل چیز یک طرف بانیم دین مذهب اینا وقت آرزو انسان بودن باشه دیگه کل گپ حل است این می هدف شعر مولانا را باید یکی معنایش بفهمن خب بسیار یک معنای بالا داره وقت انسان گونه رفتار کردی بله کل گپ حل است چیز امر خدمت برو با عزت باشی بخیر باشی تا به می لحظه گپای خوب شنیدیم قصای خوب کردن برای ما ببینیم که کدام طرف میریم لبخند میزنن میگه سعی کنین همین کسایی که خوشخوی باشه دست وقت این می رقم میشه والا چی کنیم دیگه اگر خوش باشی خفه باشی تیر میشه دنیا تیر میشه از اون کدر خوش باشی خوب نیست بیشک تا به حال بگو همه قبلندی و پستی که در زندگی آمد و بالاخره به جگرخونی یا به یگان وقت ما تو خنده کردیم که یگان دا میگه نمیگم و یک شیر از میگه خنده بر لب میزنن تا کس نداند راز من میگه استاد حفیظ میگه زندگی تلخ است مثل پیک شراب یا مست میکنه یا خراب فهمیدی استاد حفیظ؟ یعنی هر رقم که باشه گذشتنی است بله یا تیر میشه دیگه سختی باشه یا آسانی باشه تیر میشه دنیا برات بگو نقدر تیر شد برات بگو مزی بادم تیر میشه بیا بریم قدما یک چای بخور استاد حفیظ میرم طرف بارسان یک دکان سلمانی دارم بیشک تصمیم بله بدر شما بسیار زیاد مهم هستین والا مردم باید قدر شما را بدانه و بفهم والا چی کنیم دیگه تیر میشه دیگه مسئله اینمی شما که نباشه ما هم استایل چی رقم بزنیم والا دیگه خود باید بفهمه کلا زندگی خیلی نمیتونست که باید نظافت باشه دیگه چی کنیم که در این کشور باز ما قدر نداریم دیگه فهمیدی استاد حفیظ والا باشه یک چیز را بگویم بیاییم که قدر کار یکی دیگه ما را بدانیم بله هر کس را که پروردگار خلق کرده بدون شک هنر را بر از او داده بله و او هنر هم بی جای نداده خیر ببینیم اونمو یک لیاقت داره اونمو کار برات بگم اونمو رو الله بر ازمو نصیب کرده و دیگه ای که پروردگار هر چیزی را که خلق کرده یعنی
این در نظر گرفته که ضرورت است. بله چیز نظافت ناق نیست. نظافت جز ایمان از استاد حقیقت است. مثال از این جور میشه دیگه میشه. مثال انسان خلق کمپانیش جور شد، موادش جور شد. مثال اگه درخت اکسیژن خوب تولید میکنه، سرسبزی است و دیگه سایه میده. یعنی هر آن چیزی را که در دنیا ببینیم کارایی خودت داره. راست میگی. هم کلش یک ضرورت از استاد حفیظ. بخیر باشی. خب بیا بریم قدما یک چای صبح به خدا ورسی هر چیزی که اشتیا داری برات مایا میکنیم. عزت باشی. ولی اگه نیست صبح باید میرفتی که والله اونجا ما رفتیم یک چبلیگا کار رنگ کردم. من یک چند دقیقه شیشتم گفتم. از خو میخیزی که چبلی رو رنگ کردی. از خانم تو. سلام خوب هستی؟ آفرین نام خدا. سلام خوب هستی؟ بخیر هستی؟ آی نام خدا ماندانا باشی بیادر خبری. امروز کله همین نام خدا چاقک و کلولگک و اینم یارو سر میخوریم. نام خدا برامدی قدم زدن؟ چرا وظیفه خودت؟ شکر ساها ما میگم روز وظیفه میگیم که در خانه باش. یکمه که باید تو سونم باشه نمیشه کل چیز نمیشه که موسو در گردن قماندان پرتاوه. نه مسئولیت کل ماست. بیشک بخیر باشی. برو قدم زدن خوش. با مان خدا آی نام خدا. وقت بخیر که اگذارد بیادر. والله وقت میایم. خود دختره که بردم در مکتب بعد از خانم پیاده آمدم اینجا یک چبلی ها رنگ کردم اینا رو گفتم برم طرف دکان. برو زود واس کن. خیر ببینید. برو قربان سر. تشکر. بخیر میکنم. بخیر باشین. این است زندگی. این است زحمت کشی مردم ما. متوجه شدی رشاد؟ در وطن زندگی میکنیم که اطرام نیست که مثال فقط یک کار باشه و برای بیایی در یک کار. اگه خانم است باید از یک تعداد خانمشان اولادارا میبره مکتب، از یک تعداد مثال شوهرایشان میبره اولادارا مکتب. مثل از نه یکی پشتونان خوش برآمد دیگه چای نخورده. یعنی مسئولیت های زندگی زیاد است. با یک گل بهار نمیشه و همی که دو دسته به هم میتن به سر و بر و زندگی و اولاد و مکتب بردن و آوردن و شهر و بازار بردن و قدم زدن. این کلش یک گپ داره. بخیر هستین؟ بخیر. ماندانا باشی. عزیز. بخیر هستین؟ سلامت هستین؟ بخیر هستین؟ والا یک چیز دیدم از این دستمالا حال بچه جوانام استفاده میکنن. یک تعداد میانه سالم. مگم اینی رقم قدیفه انداختن ها یک وقت خورد بودم که باز همین کاکا و ماما و یا که جایی میره بازم قدیفه را راست منداخت. یعنی هنوز هم مانده از یا؟ مودای قدیم از دیگه. مودای قدیم است. این سابقا زیادتر در کجا مردم بنداخت استفاده میکرد؟ من این اطرافا بیشتر استفاده میکنم. باز هوایی وظیفه ما بود بیادر در میدانی که میرفتیم به جور پیران تنبان کت ما می بود. در قوای هوایی؟ قدیفه بله ها. در کدام سالا؟ از امی سال 66 الی 1404 40 سال. نام خدا نام خدا. چند سال خدمت کردی؟ 40 سال. 40 سال. چند سال تقاعد میتن؟ چند سال از دست آبقانی؟ تو تنقیز ما کردن نه تقاعد دادن نه دیگه. همین تقاعد خود چند بار صحبت کردیم همین حسابش روشن شد گفتن که سرمی کار میکنه. مانده مرکب. هر کم کار خود میکنه دیگه. انشالله که امیر سرش یک قول شوه. شوه خب بیادر بسیار مردم احتیاج است محتاج است بیادر یک درک مدرکی بچه که یک نفقه آب عیال شوه از راه حلال. حال ما این 40 سال گفتم کار کردیم 40 سال بعد رخصت ما کرد بیادر. نه تفاوت نه هزینه نه اکرامیه دیگه. در قسمت امارات اسلامی یک توجه بسیار خوشوقت میشم دیگه. حالا ما از پروان هستم ولسوالی سید خیل. وقتای توت و زردالو و گیلاس و آلابالو است. مقصد ما در خدمت هستم. یک خدا کمت نکنه. کت دو سندیوال هر چی که باشه ما در خدمت هستم. از هر جایی که باشی از افغانستان هستی. خدا کمت نکنه. مخصوصا برادر هستیم کل ما و شما از هر گوشه. مخصوصا کسایی که به وطن خدمت کرده و میکنن.
من میگم یک بلستان که کسی در گذشته خدمت کرده، حال خدمت میکنه، تا آینده خدمت میکنه، خانه شو قابل قدر است. همین کسی که احساس به وطن به خاک نداشت دیگه اون خود دیگه فینال هر کس فرق میکنه. ما گفتیم ما سوگند وفاداری که خوردیم بونمو پاس بیادر تا به میل حالا بگم با حکم خدا یه نمی خلیفه نمی 34 ولایت بگردم کسی نمیگه که پاچه تاز یا بالا. امی خودم امی خلیفه اینمی افتخار است دیگه. برای شکر که بیادر سر بلند گشتم، کسی نمیگه که بیادر تو کجا میری کجا نمیری یا این فلانه روز این کار کرده بودی فلانه. سر بلند گشتنم خودش کلان یک دستاورد است. بله بله. شاید بسیاری ها هست که نمیتونه، ولی او کاری که کرده به خود مربوط به خودش میشه. ما کار نداریم. میگم محکمه است که احتیاج به قاضی نداره. پیش وجدان محکمه نبودی دیگه هیچ سر پاچه ها بیادر چیه خبر نبود. خیر باشی. قاضی قدیفه یک پدگام داشت. باز مردم میگفت که بیادر از ما کس هم یک قدیفه را منتظر. باز از خانم ها بود 2 ساعت و 45 دقیقه. دیگه خب مردا دیگه هم یک قدیفه است دیگه پر حرف گرفت. یگان وقت مردم خانم میگن مادر اولادا میگه اینو قدیفه دک سر شانه کی دیگه دقیقه از نمیشه که در میری دیگه پشت کار ها زندگی دیگه ما دائم دا وظیفه یک را که تفریح برآمدی دیگه باید بری آدم یک طرف. بخیر باشی. حافظ جان من در خدمت هستم. خوشحال شدم از دیدنتان. شما افتخار ماست این وطن خدمت کرد. دریای پنجشیر در خدمت است. ان شاء الله ان شاء الله. قربانتان. با عزت باشید. بسیار زیاد تشکر. خدا کمتان نسازه. با عزت باشید. باشم سوژه و کدام وقت دیگه بیا از خو یک رقم شدم سوژه چطور هم سوژه را کشاره کردی گرفتی گفت باشه بیا کده صبح بخیر باشه. صبح خودتان بخیر. دیدم دمی دیک یک رقم اونم تو ملاقه زده میرفتی با من سعی کنم که چی از دمی دیک او به خدا لوبیاست بیخی تیار است حال دی دیگ بخار چیه دی چیز ننداختی ها دوباره دول انداختیم مال من دوست. امی گوش نکرد پیش دیگ رسید با سعی میکنه که دم دیگ چی است حالا ما خونمون رقم شدیم اگر دوست جان میکنم میکشم. قربان سرت چای ما را کسی نداده چای هم است. چای هم میدونم. چای هم است صبح وقت می اینا وقت من خو وقت نیم. تقریبا هیچ کس نمی‌آمده که ما می‌ایم این منطقه. نه این منطقه ولی مردم از چی میتی در چاش در چای صبح است چه رقم پلاو داریم، بیریانی داریم، نخود داریم، لوبیا داریم. سبزی مبزی پخته میکنیم درش یا بامیه میباشه. چیه ایجا توی میشه چه رقم میشه قد چیز خدا ایجا نمیشه در سر کبچی میشه یا ختم میشه توی میشه چه رقم در ختم کسا قدر پخته نمیکنه آقا چه ده نصف هتل دیگه. نصف هتل عالی هتل اگر نیست نصفش هست. نصفش هست کلش همیشه پخته میکنی کلش همیشه پخته والا بشک این قابج ما تو این قونه را می داشتیم خارزار نبودیم ها چه وقت موادای زیر میخری این دیگر یکی باز کلش شب آماده میمونی صبحکی دیگه بسم الله شاید دیگه از این 5 بجه صبح شروع میکنیم از این 5 صبح از این 5 صبح شروع باز اینقدر زحمته که میکشی هر کدام از زیر بشوی تو تک و پختک و الا که 12 1 بجه می کار تو سر میشه دیگه باز یک چیز میزد تا شو میآید ای بغل جیبای والا پس یاد مزهش نیست دیگه اینجا گزارم میکنیم چطور کنیم اقتصاد افغانستان که میبینیم اینطور است که بیادر گل بیخی حالی یک خوراک نان در هتل 2.5 روپیه شاید نه اینجا که ما خوراک 60 روپیه نه 60 روپیه خودم سیر میکنه نه خب باز دیگه طبعا دیگه آن سیر میکنه خوب ضیافت میکنن از پیششون سیرام میکنن گپ اینجا سر نیست دیگه این وطن غریبی است بیادر گزاره میکنیم امور رقم از را بغلا ضعیف شد نان خشک آوردی نان خشک نه یک ذره خاص روغنی خب لوبیا چی لوبیا نان خشک نداری میاره ها که میگیم ماجل کلمه خب چی کنیم لوبیا رو پسان بخوریم دلتون یا حالا بخوریم هر وقت دلتون تو گمش کم نان خشک هم باند یک کاسه پرت یک 2 قاشق قمت بخورم مزه‌دار باش که یک مزه کنیم در چای صبح لوبیا را امو اگه یک ذره یک دمی دیگه که ما بانه تا دیگر که بیادر بس اینم یک ملاقه بس است بسم میکنه دیگه چی مندازی؟ خب فعلا همین لوبیا تنها پخته شده دیگه همین سالندش پخته شده قربان سرت
به خدا تو یک لوبیای لوابدار هم پخته کردی کمی آدم طرفش ببینه دل آدم معلوم میشه. زیاد مردم نمی‌پوشیش. میای پوشش دیگه. خرچه میکنی دیگه. تو نیست که بیادر روغن و شکم پرتی نه. چیزایش کنش او زیاد پرتی نه، تو نه. نمیکنی پیاز و بانجان رومی یار سم صحیح سرش خرچه میکنی کلش. بسم الله الرحمن الرحیم. بچه همه تو لوبیا هست که در تویت نخوردی اینا رو باز میگه در توی ما لوبیا کجا بود می باشه در یکم توی نمی باشه من خود دوال ندیدم اصلا یک چیز دیگه مفادام من دادی تخم گشنی زیان داختی کل چیزایش مکس. حالا قدر خرج مصرف باز پیسه رو اصول میکشه والا دیگه تو زیاد مزیج نیست یک 4-5 دفعه فلان مشک من پس از گزارش این بازی رو میخورم خب حالا کار میمونه نه او رو نمیتون بخیر باشی اینا ببینین که کاکایم با این سن سال چند بجه صبح میآید هدف از مصاحبه ما اینی قسمتش دیگه بازیاتر آدم سری گپا فکر میکنن چند بجه صبح میاد یک روز پیش موادش میخره زحمت میکشه کراچی رو میارد هر رقم غذا که تا لوبیا و سبزی و بریانی گفتی بریانی است پلاو است پلاو است یارا کل شب در بشوی و پرت و پختک و این آسان است پیسه پیدا کردن آسان است یگان ظالم باز میگه که والا نمیشه و چطور تا که اینی رقم اگر ما به سن سال کاکا برسم حال انگیزش خراب نمیکنم که نگویه مگم نام خدا دلکش هم جوان است خوب لبخند نام داره میزنه و اینمی رقم باید ما شما زحمت بکشیم به خاطر زندگی تلاش بکنیم تا یک چارپا پیدا شه و کس به کس در پر همون تو نمیته نمیده اگر ریزی نباشه پیسه پیدا کردن کار آسانی نیست اینما تو که در سن سال کاکا برسیم شاید ما در سایه خود پرتیم که بیادر مگم آفرین از یا قهرمان هستن صحبت قشنگ و زیبا و ما کلش یک درس است یعنی میگه پای شما کلش با ما یک درس است بسیار زیاد تشکر بخیر باش با شما یک بخیر کجا بریم تو بتی آی نام خدا امروز یک نفر دیگر هم یک نفر که تا خدا آورده باز میگم اون نفر کی است نامه که چیز بهترین چی بهترین آی نام خدا ما پیشتر در دلم گفتم این بهترین است اما نام از یام بهترین بوده آی نام خدا مگم براستی که تو بهترین هستی خواه فهمیدی من بهترین هستم یا نیستم نام خدا بیشک بهترین همین نام سرت کی مانده پدرجان مانده آفرین بیشکت است براستیان که بهترین هستی آفرین نام خدا چه خوب استایلی هم زدی این چبلیایت که خریده برات پدرجانت خریده اینی بلوسک تا که خریده پدرجانم چه خوب استایل زدی بهترین تو دیگه بهترین هستی سر تا پایت بهترین است چقدر خوبش خنده میکنی نام خدا این دو مهمان ویژه و خاص ماست ماندن باشی سلام کاکا خوب هستید؟ آفرین نام خدا او طرف اک دور بخود چیره تا طرف کمره حالا خود شناختن دیگه این برین ستاره است برین بعد از وقتا سر خوردیم تقریبا برین چقدر وقت شد ندیدیم ما خودت؟ از یک سال کمتر شده ما یک رقم پیش تو کم هم هستم نه؟ نه خیره ببخش دیگه خیره نه خیره از کپی نیست نتونستیم ببینیم خب خیر از دیگه تا هم کار داشتیم آفرین نام خدا دختر بسیار با درک دختر بسیار با احساس برین ستاره است برین از نابغه بالاست هر پدر و مادر
را خدا خیر بده که سر اولادای خود زحمت میکشن، تلاش میکنن و بر این هم یکی از اونمو دخترای با استعداد و تواناست. بر این بسیار خوب دکلمه میکنن. بر این راستی صنف چند هستی؟ مطالعه صنف سه معلف هستم. سه معلف. ما یک وقت که 8 و 9 و 8 4 8 و 5 از ما این رقمی بود در مکتب او وقتا. باز دیگه از بهترین خوراک است. خوراک است. چند خوار بیادر هستیم؟ کت خوراک خوردم 5 خوار هستیم. آفرین. یک تا بیادر دارم. نام خدا. بهترین مرا علاقت رفت. بر این دیگه نام خدا، این ساعت از چی میگه، این لباس ها از چی میگه، این بایک از چی میگه، این بوت های از چی میگه دیگه. این بوت های از ایره که ببینین شما باز که چقدر مقبول است. بیم با اطفال بسیار زیاد توجه بکنیم، به خاطر از اینکه زیاد انگیزه میگیرن و درس به یک سر چیز خوب فکر کنن. بر این امروز برای ما دکلمه میکنه که دیر وقت شده. بر این اول چی را برای ما دکلمه میکنیم؟ فطرت آزاده میخواهم خراسانم برید، اصفهان و غور یزد و تاجکستانم برید، مشهد و پامیر و بلخ و سغد و کابل خانه ام، من میخواهد مرا باری سمنگانم برید. هستیم روح و روانم، جسم و جانم پرسیز، بهر جان بخشیدنش کولا به تهرانم برید. از تبار جامی و خیام و البیرونیم، بر مزار حضرت ناصر بدخشانم برید. ای سمرقند، ای بخارا، ای تمامی هستیم، از برای همدلی بر شهر ختلامم برید. لندن و پاریس مسکو کی شود خاک هری، در ره پنشیر و ورزاب و خوزستانم برید. کاسه صبرم بسر شد در دیار بی کسی، میله گل تپه و سالنگ و پخمانم برید. خواهشم از دوستان این از بعد از مردنم، خواهشم از دوستان این از بعد از مردنم، از برای دفن کردن تا سریچه هم برید. دکلمه بر این زنگ دلمه کنه. اما تو نیست باشه. بیا یک دکلمه دیگه هم بکن بر این. فطرتم عشقم تمامی هست بودم پارسیز، هستیم روح و روانم جسم و جانم پارسیز، سجدگاهم بلخ تسبیح و ثنایم مثنوی، پیشوایم حافظ و جامی درودم پارسیز. مکتبم اقبال و بیدل، درس من فردوسی است، تکیه‌گاهم حضرت سعدی وجودم پارسیز. زادگاهم مر و تهران و دوشنبه خانه ام، لهجه ام دری دری گفت و شنودم پارسیز. رهنمایم پور سینا، عشق من شاهنامه است، لحن و صوت و چامه و نظم و سرودم پارسیز. هفت اورنگش غرورم افتخارم گنجویز، ماه و روز و صبح و شام و دیر زودم پارسیز. بوی جوی مولیانش را زنان و نیشنو، تار تنبور و رباب و چنگ عودم پارسیز. برین ما بیخی رفتم اینجا نیستم. مرا ما کم بیخی. ای نام خدا نام خدا. بیا برم بگو بزرگترین آرزوی چی است؟ بزرگترین آرزوی می است که اول مکتب خلاص کنم، برم پتون بخوانم، باز دکتر قلب شم. برین تو زود دکتر قلب شو که اینم قلب ما تکه تکه است. خیر از حال قلب شما پشمرده است. من حالا که شیران قلبتان روشن میکنم، بابا خیر دکتر که شدم قلبتان است. بیشکت است. آفرین براستی که قلب ما را روشن کردی با این دو دکلمه زیبا که داشتی. برین من از تو بسیار تشکر میکنم به نمایندگی از مردم ما. آفرین برین. خدا خیر بده پدر و مادر از ایره دگام پکه کنه استعداد برینه. پکه کرده برای که هیچ وقت خاک نشه. صحیح است؟
قربان سرت شم برین جان. بسیار زیاد تشکر. چای صبح خوردی؟ خوردیم. یک بولانیگک میخرم. نه خیلی خوردین چای صبح. خب آفرین نام خدا. برین بسیار تشکر. برین پیام داری برای وطندارا، برای همسن سالایت، برای خوارخونده اکای؟ بله، ما میخوایم که همسنایم یا هر کسی دیگه هستن اول مکتب بخوانن، به درسای خود کوشش کنن تا به آینده خود برسن. آفرین آفرین آفرین، صد آفرین برای تو. برین با امان خدا. خداحافظ. هر چقدر که گپ بزنی خسته نمیشیم از گپایت. دل میشه که یک دو ساعت میشه باشم با تو. آفرین نام خدا. نام خدا. با امان خدا برین جان. اینه که تصویر شما دیدین، این نامش بولانی است. یار و رفیق همیشگی ماست. در گشنگی، در تشنگی، در دشت، در کوه. نه خب اما نزدیک کوه هم که یک جای مردم یک 4 نفر باشه، یعنی این چیزی است که زود پخته میشه، همین موادش که تیار باشه. ولی برای یک تعدادی که به مثل ما اقتصاد ضعیف است بسیار خوب چیز است. نیست؟ 2.5 روپیه نان بخوریم، خب 20 روپیه 2 دانه 20 روپیه 40 روپیه خوردیم سیر. مانده نباشه، صبحتان بخیر باشه. قراریست انشاءالله؟ خیراتی قراریست. کلاگی خوب است؟ شکر با دعای سلامت و عزت باشی. خوب هستی؟ بخیر باشی. کلاگی یک رقم خو پر معلوم بشه. والله گرمی است کلاگی رساله است. آله گرمی هم خو یک طرف که شما مرا وقت میبراین از خانه. پورا نمیشه، خو پورا نمیشه کلاگی مزلا و تکا بچه است. والله یعنی من میگم که خو پورا میشه در این وقت سال یا نمیشه؟ نه نمیشه. شوا کوتاست نمیشه. شو کوتاست؟ روز دراز است. روزای جوزا میگه شوای قوسا دیگه. شوای قوسا باز خو پورا میشه. اول برقم از پیش ما حساب گد خورده که ما چون روز کوتاست شو کوتاست از بس که صبح برای تا دیگر شام نمی کار بار است. بله کلا موضوع من تو بس. بخیر باشی. یک چیز است که دم خانه که بولانی پخته میکنن، یگان جای تقسیم میکنن کارواز، یگان جای دیگه کل چیز سر یک نفر میپرتن. مگم یک نفر اینجا بیادر هوار میکنه؟ نه دیگه هوارکاری است. بله از خود چیز بیادر وظیفه من پر میکنم. یعنی بیادر دیگه پخته کردن. یعنی اینه با یک نفر نمیشه. میشه؟ نه مشکل است یک نفر. سخته. ما هم 3 نفر هستیم، یکی معصوم، یکی بچه، یکی همون یک نفر دیگه که تمام میباشه. دریور است. حالا اگه کدام لب نان داره که بعد از وقت شروع کنیم امام دمی هر جایی میبینم امی بولانی است. نان داره که مردم کار میکنن، نداشته باشه کی کار میکنه 3 نفر 4 نفر. صحیح شده؟ خوب جواب داد نداد. حالا اگه بیادر نمیداش شیوه قضامت باشی بکشیم اینجا در خانه کسول پوست کو خمیر کو گندنه بشوی کل جنجال است. کل جنجال است. جنجال است. امی اما تو است که در خانه در ماه یک دفعه در 2 ماه یک دفعه بولانی میتن؟ مشکل جنجال است در خانه هم بگی جنجال است. اینجا خب باز هم ایزار از سر برش بلد هستن، زود دوار میشه و زود هم تکنیک کار. اونجا دیگه 2 ماه بعد که یک دفعه شروع کردن بیادر سعی کنی که بیادر از امی دان و دروازه خانه داخل میشی که بیادر کل جای آرد دادن تا خود آرد چیز از کل جای دیگه تا خود آشپزخانه کل جای فقط بگی سفید رنگ کردن. نفر که میکنه بخی آرد پر از دیگه. خب زنده یک جور کالا رو در مصرف میگیره. مصرف میگیره که بولانی پخته میکنه. بخیر باشه. با 2-3 روز دیگه در پاکاریش. بله زیاد خرابی نکنه. بخیر باشی. خدا کمتان نکنه. اصل هدف ما از گپای ما مصاحبه کردن با شما امیز شکر کمی 3 نفر 4 نفر همیجا هستیم. یک چیز لبنان بر 3 تا میشه دیگه. بله 100%. از این 3 4 نفراتی بسیار مقبوله برات بردم آمدی یک پراتون برتاور کرده پورا شکل جهان. این پراته است. اینه برای لالا حفیظ با پخته. فرما اندازیش؟ بله والا باش که خیلی پراته رو بخوریم بریم ما بچه. صحیح است؟ بیا از خود چای کسی نمیتم ما را صبح. سلام علیکم. پراته رو بخوریم. مانده نباش شاهزاده. خیرت. قراریست؟ جان جور است. شفا باشه. چی کردی دست بیاده؟ دستم میده کردیم. الله. در چی؟ در یک ساختمانی کار میکردم. رفتم دفتر برم پشت مخابره. از همین سر تخته خطا خوردم. همین عکسو خوردم دیگه.
این نفس گرفتن نمیتونستم. حالا بیخی میده است یک استخوانش. دستک جانم سلامت. جانم این اعضای بسیار مهم است نه؟ این هر روز بدن چقدر آدم زمان قدرش هم میفهمه که ناجور باشه. حالا که ما ناجور هستیم میفهمیم از دل مریضان میگیم که چیه پس. خدا کمت نسازه ان شاء الله بخیر خوشی قابل تشویش خو نیست زیاد دیگه یک شکسته باش کالش بیخی یک استخوانش میده است. اینی 2 ماه هیچ جور نشده 2 دفعه گشت آمده. ان شاء الله که جور میشه. سلامت بخیر باشی. ان شاء الله که جور میشه. شکر بخیر باشی. و یک شعر تقدیمش میکنم اگر تمام عمر گشتم واژه دیگر نبود مهربان بسیار دیدم هیچ کس مادر نبود. قربانشم بسیار مهربان چیز است. مادرک شکر حیات است. آن بخیر. شکر خداوند کل مادرها را عمر دراز نصیب بکنه. ما هم از صمیم قلب برای تمام مادرها مبارک میگم. ان شاء الله که دستک خودت هم جور شود. مادرها همیشه گل سر سبد هستن. خداوند اینا را کم نسازه. آدم باید قدرش بداند. باز که نباشه افسوسی دیگه فایده نداره. از پدر از مادر یا بسیار میوه کمیاب. هر قدر کمیاب چی به هیچ پیدا نمیشه دیگه نمیرویم مثلا. هر قدر که به مادر بگوییم تعریف کنیم کم است. هیچ هم یکم خدا جرأت نمیتونم که بگویم به خاطر از اینکه باید قدر بگوییم که از گفتن به بالا. بسیار تشکر. روزم که خدمت کنیم حتا نمیشه. پشت کو عجب با اینی از خودت و ای از کامرامین عزیز. دی امیر از طرف ما تو بخو. اینا نگیری نمیشه دیگه. هیچ امکان نداره. نه هیچ امکان. باید بگیری. خدا کم نکنه. برو خیر. توفیق درویش است. بسیار تشکر. توفیق درویش نیست از او بالاست. از سلامت. بسیار زیاد تشکر. با عزت باشید. شکر دیگه. مختار شده بخیر. واه یک دقیقه صبر کن تو. رقم برات پخته کنن دیگه. که چی رقم سوختان دست ما را. چی رقم داغ بودی آدم. آتش پخته شده. سر یک خوب پخته نکرده. آتش بود. ببخشین که اخبارش دلت دیگه هر چی که میپرد. خب بودا پرتیم سر. آه در چای بساز. نه بودا داری. پرت بیادر هر مساله امارج بوده هر چی که داری. سلام بیادر. خوب هستی صحتمند؟ صحت شما خوب است بخیر هستی. جای خوشبختی است دیدار شما با نصیب ما شده. شما را همیشه از پشت تلفن میدیدم. با عزت باشه. خوب هستی؟ شفا باشه کلگی دست اوگار کرده ببر. کمی اوگار شده مشکل. خوب است. شکر الحمدلله. واجد یک رقم گرفتم که بیرو بودی. از ایران آمدم. شکر کال در وطن است. سلامت باشی. چند سال ایران بودی؟ جمله 17 سال. شیر و شربت همونجا تکاندی. برو شکر کال در وطن است. سلامت باشی. این میشه یک بولانی تیار است. مرام فراترم بته. نوش جانت. بگی دیگه. خوش شدم از دیدارت. همین هر چیز با یارام از همه تا. نوش جان زنده باشی. یک عکسی هم رویت بگیرم و مزاحمت نمیکنم. نه خواهش میکنم ملایم است. تو بگی که تیار است. بگی. نوش جان. بگی. بسم الله. جان؟ نه اما تو میخورم با چای دیگه جای میخورم که ناوقت است. ناوقت است. بشک است. بخیر باش. زنده باشی. کامرا روشن است؟ سلام علیکم تصویری. خوب هستی؟ خدا یارتون زنده باشین. بخیر. سلامت باشین با عزت باشین. سالهاست که بارهاست مشتاق دیدار شما بودیم. صدرالدین هستم از ولسوالی انقلاب ولایت تخار. دیگه مدت هاست در خارج زندگی میکردیم. الان حاضرم آمدیم که در بهارستان گفتیم در خیاطی الجده یک لباس جور کردیم که دیگه دیدار همینجا بوده که شما را دیدیم. زنده و سلامت باشین با عزت باشین. خیلی خوشحال شدیم. جهان سپاس تشکر از شما. چقدر شیرین گپ میزنی نام تام گفتی خو یادم رفت. من صدرالدین هستم از ولسوالی انقلاب ولایت تخار. دیدی که حالا ما پیر زهیر شدیم؟ نه ماشاءالله جوان هستین. به خدا همین که دیدم بسیار خرسندم شدم. زنده باشید. سرفراز باشید. هرچند وقت گزارش شما تمام است اما کسایی که از ولایات میاد دیگه باز اینجا پیش ما تاج سر هستن. سلامت باشین. و دیگه اینکه تخار چه یک جای سوادم. دیگه واقعا جایی داره. واقعا قابل توصیف هم هست. از سبزیش بگویم از دریایش بگویم. باز خصوصا در اولی از معادنش بگین از طلاهاش بگین. دیگه هیچ طلاهاش بگین. رکورد در جهانش که زنده دیگه. همین کل جای شیرین زبان است. زنده باشین. همین کل ولایت‌های ما ویژگی‌های خود داره.
تو من تخار رفتم بسیار خوب گپ میزنم. سلامت باشین، زنده باشین. قید نمیباشی باش. زنده باشین، سلامت باشین. بسیار شیرین جگرتان صدقه، سلامت باشین. اطلاع است که هر روز نان یک رقم هم دل آدم هم میزنه. بله. یک روز بری بیادر نارنج جلال آباد مزه کنی. بله طبعا. مالته جلال آباد مزه کنی. بله طبعا. دیگر روز بری انار قندار مزه کنی. بله. دیگر روز بری بیادر در تخار بادام داره نه؟ بله بادام هم داره. کل میوه‌جات ها را داره. بادامش یعنی همون چیزی که از بادامش هم مزه کنی. بله. آب هوایش بدخشان بریم. مزه‌داریای خدا داره. چرچای بدخشان هم هست، بدخشان بریم یک روز. یک سفر داشتیم طرف بغلان رفتیم، باز قندوز رفتیم، باز هم تو تخار رفتیم، باز هم تو بدخشان رفتیم، در مسیر یک سره رفتیم. بله. به هر حال بسیار زیاد خوش شدم از دیدارت. سلامت باشین. کابل هستی، حال اینجا میمان ما میشی. سلامت باشین، با عزت باشین. دیگه سفرها باخته شده، دیگه میریم طرف ولایت تخار ان شاء الله. بیرون زندگی میکردی، حال پس آمدی تخار زندگی کنی یا پس میری؟ همون یک تفریح آمده بودیم چکر. پس یک میری باز ماموریت کاری بود، بله دیگه پس دوباره برمیگردیم به ولایت بخیر. خب در ولایت میباشی دیگه. بله. بیرون خو نمیری پس. نه دیگه. برو شکر که نری. زنده باشین، سلامت. این وطن باشی. زنده باشین. سلامت. بسیار زیاد تشکر. بسیار زیاد تشکر. با امان خدا. خب آیسکریم است، اما ما دلم نمیشه دیگه. یک وقت من یک پراته مزه‌دار دادم، باز دیگه وقت خواد خورده. نصوب وقت دیگه فرصتی است، معمولا از طرف شب وطندارا باز موترکای شخصی خود میای نگاه من یک آیسکریم میخورم. از بهارستان اون جمع جوشش مانده در ماه مبارک رمضان. شما گزارش دیدیم کمی اون کاستی را به بزرگواریتان ببخشید. این بود گزارش ما از 6 صبح بهارستان. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه باشید.